ببین من میتونم دوستت دارم. پس چی؟ این عشق نمیتونه دوام بیاره. تو باید دوست صمیمی هایا باشی. اوه هنوز یادته؟ به سختی. ایشون حلیف هستن. نام زدن. من چیزی رو نمیگم. واقعا تو ترایه بازی فوق‌العاده است. البته تو هم عزیزم. عشق زندگی. عجله نکن. هر چقدر بخوای وقت داری. وقت برای چی؟ شاید برای اینکه عاشقم بشی. Every fall and every rise, every wrong and every